داستان هدیه حال. زمانی پسر بچه‌ای زندگی می‌کرد که با پیرمردی دوست بود و به حرف‌های او گوش می‌کرد و به این ترتیب شروع به آموختن هدیه حال کرد. از آشنایی پیرمرد و پسر بچه حدود 1 سال می‌گذشت و آنها از همصحبتی با یکدیگر لذت می‌بردند. روزی پیرمرد گفت: چیزی که من به تو می‌گویم اسمش هدیه حال است. تو بیگمان تا به حال هدیه‌های زیادی دریافت کردی، اما این هدیه با ارزش‌ترین هدیه‌ای که دیده‌ای. پسر بچه پرسید: چرا هدیه حال انقدر با ارزشه؟ پیرمرد توضیح داد: چون وقتی این هدیه را بگیری خیلی شادتر میشی و این توانایی را پیدا میکنی تا هر کاری را که میخواهی انجام بدی. پسر بچه کوچک با اینکه منظور پیرمرد را خوب نفهمیده بود با تعجب گفت: اوه، ای کاش روزی کسی این هدیه رو که میگی به من بده. شاید یکی از روزهای تولدم این هدیه رو بگیرم. سپس پسر بچه دوید تا برود بازی کند. پیرمرد لبخندی زد. پیرمرد با خودش فکر میکرد چند روز تولد باید بگذرد تا پسر بچه بتواند به ارزش واقعی هدیه حال پی ببرد. پیرمرد از تماشای بازی پسر بچه در همسایگی خود لذت می‌برد. او اغلب لبخندی زیبا در گوشه لب پسر بچه می‌دید و صدای خنده شادش را هنگام بازی کردن روی تاپی که به درختی بسته شده بود می‌شنید. پسر بچه بسیار شادمان بود و کاملا غرق در کارهایی می‌شد که در حال انجام دادن آنها بود. تماشا کردن او به راستی لذت داشت. پسرک کم کم داشت بزرگ می شد و پیرمرد نمی توانست جلوی آن را بگیرد، اما همیشه به کارهای او توجه داشت. یک روز صبح شنبه پیرمرد ناگهان دوست جوان خود را دید که در حال زدن چمنهای طول خیابان است. پسر کوچک در حال کار کردن زیر لب سوت می زد. به نظر می رسید خوشحال است و اهمیتی ندارد که چه کاری انجام می دهد. یک روز صبح پسر کوچک پیرمرد را دید و مطالبی را که وی در مورد هدیه حال به او گفته بود به یادش آمد. پسرک همه چیز را در مورد هدیه ها می دانست. مثلا دوچرخه ای را که در آخرین جشن تولد دریافت کرده و نیز هدیه هایی را که زیر درختان کریسمس پیدا کرده بود از آن جمله بودند. اما زمانی که بیشتر در مورد آنها فکر می کرد به این نتیجه می رسید که لذت هدیه ها زیاد دوام نداشت. او با تعجب پیش خود گفت: چه چیز فوق‌العاده‌ای در هدیه حال وجود دارد که آن را از بقیه هدیه ها متمایز می کند؟ چیست که آن را خیلی با ارزشتر از دیگر هدیه ها می کند؟ چه چیزی می تواند مرا شادتر کند و کمک کند تا کارهایم را بهتر و بهتر انجام دهم؟ پسر از عرض خیابان گذشت تا برای یافتن پاسخ این سوالها با پیرمرد صحبت نماید. او سوالی کرد که از یک پسر نوجوان دور از انتظار نبود: آیا هدیه حال شبیه عصای جادویی است که میتوان تمام آرزوهای مرا برآورده کند؟ پیرمرد در حالی که به سختی جلوی خنده خود را میگرفت جواب داد: نه، هدیه حال هیچ ربطی به آرزو کردن و عصای جادویی ندارد. پسر بدون اینکه از پاسخ پیرمرد قانع شده باشد برای ادامه کارش یعنی زدن چمنها بازگشت. اما فکر هدیه حال هنوز او را رها نکرده بود. همچنان که پسرک بزرگتر و بزرگتر می شد فکر هدیه حال نیز همواره با او بود. اگر هدیه ربطی به آرزو کردن ندارد، آیا می توان با آن به جای بی‌نظیری رفت و کارهای بزرگی انجام داد؟ آیا این بدان معنی است که باید به یک سرزمین خارجی سفر کرد، یعنی جایی که هر چیز متفاوتی باشد، مردم و لباسهایی که می‌پوشند، زبانی که با آن صحبت می‌کنند، خانه‌هایی که در آن زندگی می‌کنند، حتی پولی که با آن تجارت می‌کنند؟ چطور می‌توانست خودش را به آنجا برساند؟ او بار دیگر به دیدن پیرمرد رفت. آیا هدیه حال یک ماشین زمان است که می توانیم سوار آن شویم و به هر کجا می خواهیم برویم؟ پیرمرد جواب داد: نه، وقتی به هدیه حال رسیدی دیگر آرزو نخواهی کرد که به جای دیگری بروی. زمان همینطور می گذشت.
تا اینکه پسر به سن دبیرستان رسید. او بیشتر و بیشتر رضایت و شادی خود را نسبت به زندگی از دست می‌داد. آرزویش این بود که با بزرگتر شدن شادتر و راضی‌تر بشود، اما اینطور به نظر می رسید که او همواره خواهان دوستان و امکانات و نیز هیجان بیشتری در زندگی است. پسر با بی‌صبری به دنیایی که آن بیرون انتظارش را می کشید می اندیشید. افکارش سرانجام او را به یاد صحبت‌هایی که پیرمرد داشت انداخت و وی را عمیقاً به تفکر در مورد هدیه‌ای که پیرمرد قولش را به او داده بود فرو برد. او دوباره به دیدار پیرمرد رفت و پرسید: آیا هدیه حال چیزی است که مرا ثروتمند می‌کند؟ پیرمرد گفت: بله، از یک جهت این کار را می‌کند. هدیه حال می‌تواند شما را به انواع زیادی از ثروت برساند، اما ارزش آن را نمی‌توان با طلا یا اسکناس سنجید. پسر گیج شد و گفت: شما به من گفتی زمانی که هدیه ها را دریافت کنم شادمانتر خواهم شد. پیرمرد جواب داد: بله، و نیز خواهی توانست کارهایی را که در صدد انجام دادنشان هستی بهتر به انجام برسانی، یعنی به عبارتی موفقیت. پسر پرسید: منظور شما از موفقیت چیست؟ پیرمرد در پاسخ گفت: موفقیت یعنی پیشرفت کردن در هر کاری که از نظر شما مهم است. موفقیت برای شما میتواند کسب نمره‌های بالا در درس‌هایتان بود، خوب ورزش کردن، داشتن روابط خوب با والدین یا پیدا کردن یک کار نیمه وقت خوب بعد از مدرسه و پیشرفت نمودن در آن، یا فقط لذت بردن از زندگی و قدردانی از چیزهایی باشد که دارید. با این وصف من هستم که باید تصمیم بگیرم موفقیت برای من چه چیز است. پیرمرد گفت: برای همه همینطور است. موفقیت چیزی است که هر کدام از ما در مراحل مختلف زندگی برای خود تعیین می‌کنیم. خب تا حالا کسی چنین هدیه‌ای به من نداده. راستش را بخواهی قبلا هرگز در مورد چنین هدیه‌ای سخنی نشنیده بودم. داشتم کم کم به این فکر می‌کردم که اصلا چنین هدیه‌ای وجود نداره. پیرمرد ناگهان گفت: اوه نه، اون هدیه وجود داره، اما میترسم تو هنوز خوب متوجه نشده باشی. خلاصه تا اینجای داستان شما در حال حاضر میدانید هدیه حال چیست و شما در حال حاضر میدانید کجا باید آن را بیابید و شما در حال حاضر میدانید هدیه حال چگونه میتواند شما را شادمانتر و موفقتر کند و شما میدانید زمانی که کودک بودید اون هدیه در بهترین حالت خود قرار داشت. شما به راحتی آن را فراموش کردید. پیرمرد پرسید: آیا زمانی که کوچکتر بودی و چمن زنی می کردی احساس خوبی داشتی یا بدی؟ پسر جواب داد: احساس خوبی داشتم. پیرمرد پرسید: چه چیز آن را خوب می کرد؟ پسر کمی فکر کرد و سپس پاسخ داد: چون کاری را که می کردم از صمیم قلب دوست داشتم. آنقدر کارم را خوب انجام می دادم که همسایه ها از من خواستند تا چمن خانه های آنها را هم برایشان بزنم. در حقیقت به عنوان یک پسر بچه با آن سن کم توانستم پول خوبی در بیاورم. و وقتی داشتی کار می کردی در مورد چه مسئله‌ای فکر می کرد؟ پسر گفت: وقتی چمن رو می زدم فقط به همان چمن زنی فکر می کردم. گاهی فکر می کردم چگونه چمنهای گوشه حیاط یا اطراف جدول را بزنم. گاهی هم فکر می کردم که در عرض یک بعد از ظهر چقدر می تونم چمن بزنم و چطور می تونم اون کار رو بهتر و سریعتر انجام بدم. اما اغلب روی چمنهایی که روبرویم قرار داشتن تمرکز می کردم. او چنان در مورد چمنزنی صحبت می کرد و طوری لحن صدایش را تغییر می داد که شنونده به خوبی می توانست موضوع را درک کند. پیرمرد به سمت جلو خم شد و گفت: بیگمان علت شادی و موفقیت تو در آن زمان همین بوده است. متاسفانه پسر وقتی را برای تفکر در مورد نکته‌ای که شنیده بود نگذاشت. به جای آن بی‌صبرتر شد و گفت:
اگر به راستی میخواهی مرا خوشحال کنی چرا همین حالا نمیگویی که هدیه حال چیست؟ پیرمرد حرف پسر را ادامه داد و گفت و کجا میتوان آن را پیدا کرد؟ پسر گفت درسته، همینطوره. پیرمرد ادامه داد خیلی دلم میخواست میتوانستم این کار را بکنم، اما متاسفانه چنین قدرتی ندارم. هیچ کس نمیتواند هدیه حال دیگری را برایش پیدا کند. هدیه حال هدیه‌ای است که شما به خودتان میدهید. این فقط شما هستید که قدرت کشف آن را برای خودتان دارید. پسر از جواب پیرمرد افسرده شد و خداحافظی کرد و رفت. زمانی که پسر تبدیل به مرد جوان شد، خودش دست به کار شد و با جدیت شروع به جستجوی هدیه حال کرد. او کتاب‌ها، مجله‌ها، روزنامه‌ها را می‌خواند، با دوستان و خویشاوندانش صحبت می‌کرد، در اینترنت به جستجو می‌پرداخت، حتی به سفرهای دور و درازی رفت و هر کسی را که می‌دید از او پرسجو می‌نمود. با وجود اینکه او به سختی تلاش می‌کرد، اما کسی را نیافت که بتواند به او بگوید هدیه حال چیست. پس از مدتی خسته و ناامید شد و دست از ادامه تحقیقش برداشت. سرانجام مرد جوان در یک شرکت شغلی پیدا کرد و مشغول به کار شد. از نظر کسانی که دور و برش بودند او کارمند خوبی بود و کارش را به خوبی انجام میداد، اما خودش احساس کمبود میکرد. وقتی سر کار میرفت و مشغول کار بود، اغلب در این فکر بود که کجا ممکن است کار دیگری وجود داشته باشد که لذت بیشتری به او بدهد، و یا فکر میکرد که وقتی به خانه رفت چه کار کند. ذهن او اغلب در جلسه ها و حتی در گفتگو با دوستانش پریشان بود. وقتی غذا میخورد حواسش جای دیگری بود و مزه غذا را احساس نمیکرد. در شغلش او با وظایفش به اندازه کافی کنار میآمد، اما احساس میکرد که میتواند آن را بهتر انجام دهد. او در اعماق قلبش احساس میکرد که از تمام توانایی‌هایش استفاده نمی‌کند، اما نمی‌دانست مشکل واقعی در کجاست. مرد جوان پس از مدتی احساس کرد که شادی از زندگیش رخت بربسته. او با خودش فکر میکرد که با سختی کار کرده و هر چه را از او انتظار داشتند به خوبی انجام داده، اما اغلب سر وقت به محل کارش میرسید و احساس میکرد تمام روز را با جدیت کار میکند. مرد جوان آرزو داشت که ارتقا بگیرد و به سمت بالاتری منصوب شود، چون احساس میکرد این موضوع ممکن است بتواند شادی او را به زندگی برگرداند. سرانجام روزی به او اطلاع دادند درخواستش برای انتصاب به سمتی که انتظار آن را داشت زده شده است. مرد جوان درخواستش برای انتصاب به سمتی که انتظار آن را داشت رد شده است. مرد جوان بسیار عصبانی شد. او نمیتوانست درک کند که چرا درخواستش رد شده است. مرد جوان نهایت تلاشش را کرد که عصبانیتش را فرو بخورد تا در چهرهش معلوم نباشد، زیرا این موضوع در محل کار اصلا خوشایند نبود. با این حال هر کاری کرد نتوانست عصبانیتش را فراموش کند و این عصبانیت از درون شروع به تحلیل بردن او کرد. از زمانی که خشم در درون مرد جوان شعله کشید، کیفیت کارش بسیار کاهش پیدا کرد. او سعی می‌کرد طوری نشان دهد که گویی ارتقا یافتن برایش موضوع کم اهمیتی بوده است، اما در اعماق وجودش کم کم نسبت به خودش تردید پیدا کرد. او با شک از خود می‌پرسید آیا من کاری را که برای موفقیت لازم است انجام دادم؟ زندگی شخصی مرد جوان نیز چندان بهتر از زندگی کاریش نبود. نامزدش او را ترک کرد و مرد جوان نتوانست با این موضوع کنار بیاید. او دیگر نسبت به اینکه آیا خواهد توانست عشق حقیقی را تجربه کند و خانواده‌ای برای خودش داشته باشد تردید پیدا کرده بود. مرد جوان حس می‌کرد که با خودش به شدت مشکل دارد. زندگیش تبدیل به یک رشته بن‌بست‌ها، طرح‌های ناتمام و اهداف و رویاهای فرومرده شده بود. او حس می‌کرد به قولی که در دوران کودکی به او داده شده بود وفا نشده است. هر روز عصر او خسته‌تر و ناامیدتر از روز قبل به خانه برمیگشت.
او هرگز از کاری که انجام میداد احساس رضایت نمی‌کرد، اما نمی‌دانست برای خروج از این وضعیت چه کار باید انجام داد. روزی به یاد زمان کودکی خود افتاد. در آن روزها همه چیز ساده‌تر به نظر می‌رسید. او پیرمرد و صحبت‌هایش را و نیز قولی را که پیرمرد در مورد هدیه حال به وی داده بود به یاد آورد. او می‌دانست به هیچ وجه به اندازه‌ای که آرزویش را داشته شاد و موفق نبوده است. شاید نباید تحقیقاتش را درباره هدیه حال رها می‌کرد. از آخرین باری که او با پیرمرد صحبت کرده بود زمان زیادی می‌گذشت. مرد جوان از بازگو کردن اتفاقات بدی که برایش پیش آمده بود شرم داشت و به همین دلیل مایل نبود پیش پیرمرد برگردد و از او کمک بخواهد. سرانجام آنقدر نسبت به زندگی و کارش احساس نارضایتی پیدا کرد که به این نتیجه رسید باید برای صحبت با پیرمرد پیش او برود. پیرمرد از دیدن جوان بسیار شاد شد. او با یک نگاه در چهره مرد جوان فوراً به میزان بیچارگی و اندوهش پی برد. پیرمرد با دقت و علاقه مرد جوان را تشویق کرد که احساسش را بیان کند. مرد جوان هم تلاش‌های بی‌نتیجه خود را برای یافتن هدیه حال شرح داد و گفت که چرا مجبور به ترک تحقیق خود شده است. پس از آن در مورد مشکلات فعلی خود با پیرمرد صحبت کرد. اما مرد جوان از این که میشنید از نظر پیرمرد اوضاع آنقدرها هم بد نیست شگفت زده شد. پیرمرد و مرد جوان اوقات خوشی را با صحبت کردن و خندیدن گذراندند. مرد جوان حس می‌کرد که خیلی مایل است در کنار پیرمرد باشد. وقتی نزد پیرمرد بود احساس شادی و انرژی بیشتری می‌کرد. او دوست داشت بداند که چرا پیرمرد خیلی سرزنده‌تر از دیگران است. چه چیزی او را تا این حد متمایز کرده است؟ مرد جوان رو به پیرمرد کرد و گفت من وقتی با شما هستم احساس خیلی خوبی دارم. آیا این موضوع ربطی به هدیه حال دارد؟ پیرمرد گفت همه چیز به او ربط دارد. مرد جوان گفت آرزو می کنم سرانجام بتوانم هدیه حال رو پیدا کنم. پیرمرد با مهربانی نگاهی به مرد جوان انداخت و گفت برای پیدا کردن هدیه حال به زمانهایی فکر کن که شادتر و موفقترین لحظه های عمرت بودن. تو همین حالا هم به خوبی میدانی که کجا باید هدیه حال خود را پیدا کنی. فقط متوجه آن نیستی. سپس ادامه داد وقتی که سخت تلاش کردن رو کنار بگذاری راحت تر آن را کشف خواهی کرد. در حقیقت آن زمان است که هدیه خودش را نشان خواهد داد. سپس پیرمرد پیشنهاد کرد چرا کمی خودت را از زندگی روزمره رها نمی کنی تا جواب خودش دنبالت بیاید. با توجه به پیشنهاد پیرمرد، مرد جوان تعارف یکی از دوستانش را که ویلایی در کوهستان داشت پذیرفت تا مدت زمانی را در آنجا بگذراند. در تنهایی جنگل و کوهستان، مرد جوان احساس کرد همه چیز حرکت آهسته تری دارد و زندگی چهره متفاوتی از خود نشان می‌دهد. او مدتی طولانی به پیاده روی پرداخت و به زندگیش فکر کرد. در ذهن خود به دنبال پاسخ این سوال می‌گشت: چرا زندگی من شبیه زندگی پیرمرد نیست؟ مرد جوان به خوبی می‌دانست با اینکه رفتار پیرمرد بسیار فروتنانه و متواضعانه است، اما در دنیای خودش فرد بسیار موفقی به حساب می‌آید. او از پایین ترین نقطه یک شرکت بسیار معتبر شروع کرد و خود را به بالاترین مقامات آن رسانید. همچنین در مسائل اجتماعی بسیار فعال بود و کمک‌های مؤثری در این خصوص انجام داده بود. پیرمرد خانواده‌ای بسیار مستحکم و دوست داشتنی و نیز دوستان صمیمی زیادی داشت که اغلب به دیدن او می‌آمدند. او شوخ طبع و بسیار نیک سرشت بود و شخصیتی منطقی داشت که دیگران از آن لذت می‌بردند و برایش احترام قائل بودند. بالاتر از همه آرامشی در وجودش موج می‌زد که مرد جوان خیلی کم آن را در خود احساس کرده بود. مرد جوان لبخندی زد
و پیرمرد به اندازه فردی که نصف سنش عمر کرده از خود انرژی ساطع میکرد. پیرمرد بدون تردید شادترین و موفقترین فردی بود که وی تا آن زمان دیده بود. اما مرد جوان میاندیشید هدیه حال چیست که توانسته چنان قابلیت‌های بی‌نظیری به پیرمرد ببخشد. پس از مدتی طولانی قدم زدن در اطراف دریاچه، مرد جوان به یاد چیزهایی افتاد که از هدیه حال می‌داند. حال هدیه‌ای است که شما به خودتان می‌دهید. او زمانی که جوانتر بود به بهترین وجه آن را می‌شناخت. او به سادگی آن را فراموش کرده بود. اما ذهنش به تدریج او را به یاد شکست‌هایش انداخت. مرد جوان زمانی را به یاد آورد که شنید به او ارتقا ندادند و احساسی را که با شنیدن این خبر به او دست داده بود انگار همین دیروز بود. او هنوز از این موضوع عصبانی بود. هرچی بیشتر در این مورد فکر کرد، بیشتر نگران برگشتن به محیط کارش شد. کم کم احساس کرد که هوا تاریک می شود. بنابراین به سرعت خودش را به کلبه رساند. سپس برای آنکه خود را در برابر سرما محافظه کند، شومینه داخل کلبه را روشن کرد. او در آن لحظه چیزی را دید که قبلا بدان توجه نکرده بود. وقتی به آتش خیره شد، برای نخستین بار متوجه شومینه بی‌نظیر داخل کلبه گردید. شومینه از تکه سنگ‌های بزرگ و کوچکی ساخته شده بود. لابلای سنگ‌ها را با ساروج پر کرده بودند. فردی با دقتی تحسین برانگیز یکایک سنگ‌ها را انتخاب کرده، آنها را با تیشه شکل داده و به زیبایی در کنار هم قرار داده بود. چیزی که او تازه متوجه شده بود و تحسینش می‌کرد و از آن لذت می‌برد. دقیقاً همان چیزی بود که مدت‌ها درست جلوی چشم‌هایش قرار داشت اما متوجهش نشده بود. کسی که این شومینه را ساخته فراتر از یک بنا بوده. او یک هنرمند واقعی بوده. در همان حالی که مرد جوان مبهوت ساخت زیبای شومینه شده بود، به این موضوع فکر می‌کرد که بنای این شومینه در هنگام کار چه احساسی باید می‌داشت. او میبایست کاملا حواسش را جمع کارش میکرد. بیگمان افکار بنا مغشوش و پریشان نبوده. نتیجه کارش به راستی عالی بوده است. به نظر نمی رسید که وی هنگام کار در فکر عشقهای قدیمی خود و یا شام آن شب بوده باشد، یا در حال کلنجار رفتن با این مسئله که پس از اتمام این کار چه باید بکند و یا اینکه چه کار دیگری می تواند بکند تا لذت بیشتری ببرد. مرد جوان با دیدن آن شومینه شگفت‌انگیز می توانست با جرأت بگوید که ذهن مرد بنا فقط و فقط بر روی کاری که در حال انجام دادن آن بوده متمرکز بوده است. مرد بنا بی تردید موفق شده است. پیرمرد چه گفته بود؟ برای یافتن هدیه حال به زمانهایی بیندیش که در آن بیشترین احساس شادی و موفقیت را داشته ای. مرد جوان صحبت‌های خود با پیرمرد را در مورد کاری که در زمان کودکی انجام می‌داد، یعنی چمنزنی، به یاد آورد. به یادش آمد زمانی که مشغول زدن چمن‌ها بود، کاملا روی کارش تمرکز داشت و به چیزی اجازه نمی‌داد حواسش را پرت نماید. پیرمرد گفته بود هرگاه کاملا غرق کاری شوید که در حال انجام دادنش هستید، ذهنتان گیج نخواهد شد و شما شادمان خواهید بود. شما فقط در روی چیزی که در آن لحظه پیش آمده است تمرکز خواهید کرد. او می‌دانست مدتی طولانی بوده که چنین احساسی نسبت به کار و یا چیز دیگری نداشته است. او قسمت زیادی از عمرش را در حال افسوس خوردن برای گذشته و نگرانی درباره آینده تلف کرده است. مرد جوان نگاهی به داخل کلبه انداخت، سپس با بار دیگر به شعله‌های آتش چشم دوخت. در آن لحظه او به گذشته فکر نمی‌کرد.
همچنین نگران اتفاقاتی که ممکن بود در آینده پیش بیاید نیز نبود. او قدردان موقعیتی بود که در آن قرار داشت و کاری که مشغول آن بود. سپس لبخندی زد. او احساس درونی خوبی داشت. او به سادگی از کاری که مشغول انجام دادنش بود لذت می برد و از اینکه خود را در زمان حال می دید احساس لذت می کرد. در یک لحظه باور نکردنی او ناگهان از جای خود پرید. یافتم! او هدیه حال را کشف کرده بود. چیزی که همیشه جلوی چشمش بود. یادداشت اینجای داستان. هدیه حال چیزی نیست که در گذشته بوده و چیزی نیست که در آینده باشد. هدیه حال همون لحظه حال است. هدیه حال همین حال است. لبخندی بر لبان مرد جوان نشست. موضوع خیلی روشن بود. او نفس عمیقی کشید. سپس به اطراف کلبه نگاهی انداخت و با نظر تحسین به آن نگریست. پس از آن بیرون رفت و سایه درختان را در برابر سیاهی آسمان شب به نظاره نشست و برفی را که به زیبایی قلل کوههای دوردست را پوشانده بود تماشا کرد. او به انعکاس نور ماه در دریاچه نظری انداخت و به صدای آواز پرندگانی که در شبانگاه مشغول نغمه‌سرایی بودند گوش فرا داد. او تازه متوجه چیزهای زیادی شده بود که مدتها جلوی چشمانش بود اما آنها را نمی‌دید و یا احساس نمی‌کرد. او حالا نسبت به گذشته احساس آرامش و شادمانی بیشتری می‌کرد و دیگر احساس شکست نداشت. مرد جوان هرچه بیشتر در مورد حال فکر می‌کرد احساس قوی‌تری پیدا می‌نمود. بودن در حال به این معناست که دقیقاً روی چیزی که حال در حال وقوع است تمرکز کنیم و این بدان معناست که نسبت به هدیه‌هایی که هر روزه دریافت می‌کنیم قدردان باشیم. هرچه مرد جوان بیشتر خود را در زمان حال غرق می‌کرد، بیشتر می‌توانست روی مسائلی که همین حالا در حال وقوعند تمرکز کند. او احساس می‌کرد خیلی شبیه بنای هنرمندی شده است که شومینه بی‌نظیر کلبه را ساخته است. حالا او می‌دانست پیرمرد همسایه از زمانی که وی هنوز پسر بچه‌ای بود چه مطلبی را می‌خواست به وی بیاموزد. وقتی شما در حال به سر میبرید احساس شادمانی و موفقیت بیشتری میکنید. صبح روز بعد مرد جوان با سبکی از خواب بیدار شد. او به سختی میتوانست برای دیدن پیرمرد صبر کند تا کشفی را که کرده بود به اطلاعش برساند. زمانی که در حال پوشیدن لباس بود از انرژی فراوانی که در خود احساس میکرد شگفت زده شده بود. او شب قبل و احساس خوبی را که در آن زمان داشت به یاد آورد. مرد جوان زمانی توانست هدیه حال را کشف کند که حواسش را روی مکانی که در آنجا حضور داشت و نیز کاری که مشغول انجام آن بود متمرکز کرد. در آن زمان او به چیزی دیگری توجه نداشت. مرد جوان از اینکه برای تفکر به کوهستان آمده بود احساس رضایت می‌کرد. زیرا این کار به او کمک می‌کرد خودش را دوباره پیدا کند. او یک بار دیگر به خود یادآوری کرد که در زمان حال باشد. سپس نفس عمیقی کشید و احساس آرامش خاصی او را فرا گرفت. او با خودش فکر می‌کرد جالب است که موضوع تا چه حد ساده است و چقدر هم سریع عمل می‌کند. سپس ابروهایش را در هم کشید و از خود پرسید آیا هدیه حال میتواند اینقدر ساده باشد؟ آیا زندگی پیچیدگی ندارد؟ در عمل همه چیز پیچیده به نظر میرسد. آیا بودن در زمان حال به همین سادگی میتواند باعث شود شما احساس شادی و موفقیت بیشتری کنید؟ مرد جوان باید میپذیرفت که این موضوع حداقل در مورد شخص او درست عمل کرده است. اما زمانی که آماده رفتن میشد ناگهان سوالاتی به ذهنش رسید. اگر شما در موقعیتی باشید که به اندازه بودن در کلبه زیبای کوهستانی لذت بخش نباشد،
هدیه حال چگونه عمل خواهد کرد؟ بودن در یک موقعیتی خوب یک چیز است و بودن در موقعیتی بد امری کاملا متفاوت. و اگر مورد مهمی در گذشته و یا آینده وجود داشته باشد، آن وقت چه؟ وقتی مرد جوان به سمت خانه پیرمرد میرفت، احساس میکرد سوالات زیادی برای پرسیدن از وی دارد. پایان قسمت اول.